بحث مواضع جریانات سیاسی اروپاست مطلبتون اینجا حضور داشته باشن. یکی از مشکلات و معضلاتی که به نظر امروز باهاش روبرو هستیم، حالا نمیدونم سرما باعث شده یا برنامه‌ای که به هر حال هفته قبل هم اینجا برگزار بوده شاید تداعی شده که برنامه دو تا شیکی بوده و دیگه نیومدن، ولی برنامه ما هست. امیدواریم ما در فیسبوک کمیته دید کتاب آمستردام و از طریق‌های دیگه در دنیای مجازی بتونیم این کارهایی رو که انجام دادیم در اختیار عده بیشتری قرار بدیم. در این بخش که بودی من گذاشته شده 3 سازمان شیوه‌های فدایی خلق ایران، سازمان کردستان حزب کمونیست ایران کومله و سازمان پیکار در راه آزادی طبقه کارگر که مختصراً به اونها اشاراتی خواهم کرد و من به خاطر اینکه یک خورده بحث مشخص‌تر باشه یک مقدمه ای رو تهیه دیدم که قبلش ارائه بدم از بررسی دیدگاه و مواضع سازمان‌های سیاسی. ابتدا اون رو به اشتراک میرسونم، بعدم به طور مستند میرم قطعات و نوشته‌هایی که هست عیناً اینا هر چیزی که من بعداً در اینجا شما می‌بینید کپی پیست شده از سایت‌های خود این 3 تا جریان. در متن بجز این مقدمه‌ای که از خود منه در بقیه مسائل شما عموماً عیناً چیزهای خود این سازمان‌ها موضوعگیری‌هایی که کردن و شاهد خواهید بود و هیچ دخالتی من در اونها نداشتم. حالا به این مقدمه می‌پردازیم. در نگاهی به مواضع و تغییرات و شعارهای احزاب و سازمان‌های سیاسی در مقابل حاکمیت جدید چندین مورد مهم است که می‌توان به آنها توجه نمود. اما قبل از آن مسائل دیگری نیز از اهمیت برخوردارند که نه تنها بی ارتباط با موضع‌گیری‌های این جریانات نیست، بلکه می‌تواند در این رابطه تعیین کننده باشند. مثلا جریانات که مثلا اینکه هر جریان انقلابی از بعد تأسیس و فعالیت مبارزاتی خود تعریف مشخصی از هویت و اهدافش ارائه داده باشد. اینکه متحدین و دشمنان خود را در عرصه ملی و بین‌المللی خوب بشناسند. اینکه دید و تحلیل روشن از سرمایه‌داری در ایران و امپریالیسم در جهان داشته باشد. اینکه در راه رسیدن به اهداف مبارزاتی خود در کوتاه مدت و دراز مدت از چه تاکتیک‌ها و استراتژی می‌خواهد استفاده کند. اینکه چقدر به تئوری و طرح و برنامه خود در عمل می‌تواند وفادار باشد. اینکه مناسبات داخلی و روابط تشکیلاتی‌اش چقدر از اخلاق انقلابی و صداقت رفیقانه برخوردار باشد. اینکه در همه موارد فوق چقدر با خود و خلق خود با صداقت انقلابی رفتار کند. اینکه به اصل انتقاد و انتقاد از خود پایبند باشد و به آن مرتباً عمل کند. و خلاصه این مواضع مورد نظر ما و مواردی که نیاز به اشاره به آنها در نقد و بازنگری هر جریان سیاسی در ارزیابی و تحلیل از حاکمیت جدید یعنی جمهوری اسلامی ضروری، لازم و اجتناب ناپذیر است. مثلا درک از سرمایه‌داری و نقش آن در حاکمیت جمهوری اسلامی، نقش امپریالیسم در روی کار آمدن یا روی کار آوردن جمهوری اسلامی و رابطه آن متقابلاً در منطقه، چگونگی به قدرت رسیدن یا روی کار آوردن جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی نماینده چه طبقه‌ای است؟ برخورد به سرکوب بلافاصله بعد از به قدرت رسیدن جمهوری اسلامی، سرکوب زنان، حمله به کردستان و ترکمن صحرا و خلق عرب و بلوچ، سرکوب کارگران، دانشجویان و حمله به هواداران و تجمعات سیاسی سازمان‌های انقلابی و کمونیست، بستن دانشگاه‌ها، اخراج فلاحی معلمین و کارمندان دولتی بدون هیچ دلیل و محکمه‌ای، تشکیل گروه‌های علنی و مخفی سرکوب و کنترل محسوس و نامحسوس مردم مانند بسیج و سپاه و کمیته‌ها و گشت‌های مختلف خیابانی، مرزبندی با احزاب و سازمان‌های خائن و اپورتونیست از جمله حزب توده و سازمان اکثریت خائن، حمله به سفارت آمریکا و گروگان گرفتن کارکنان آن، جنگ ارتجاعی ایران و عراق، تحلیل و نگاه به شورای ملی مقاومت و سازمان مجاهدین خلق ایران، صف‌بندی‌های درون حکومتی مانند اصلاح طلب و انحصار طلب، چگونگی برخورد با سازمان‌ها و نیروهای دیگری درون جامعه و در نهایت نقد و نگاه به عملکرد و فعالیت‌ها و موضوع‌گیری‌های انجام شده. دست سازمان شیوه‌های فدایی خلق ایران، سازمان پیکار در راه آزادی طبقه کارگر و سازمان انقلابی زحمتکشان کردستان ایران کومله در برخی موارد کلی سیاست‌ها و مواضع مشابهی در مقابل جمهوری اسلامی وجود دارد و در برخی موارد مشخص دیگر
تفاوت و اختلاف دیده می شود. در مورد کومنه این توضیح لازم است که منظور بخش انقلابی آن یعنی سازمان کردستان حزب کمونیست ایران است، زیرا در انشعابی که در سال 85 در این سازمان اتفاق افتاد بخشی از آن به رهبری عبدالنامرتدی که اکنون خود را حزب کومنه مینامد به جرگه ضد انقلاب پیوست و در اتحاد عمل با حزب فاعل توده و سازمان ضد انقلابی اکثریت قرار گرفت و همچنین از طرفداران حمله نظامی آمریکا به ایران هستند. مثلا اینکه رژیم جمهوری اسلامی توی پاراگراف بود، من رسیدم ادامه مطلب. مثلا اینکه رژیم جمهوری اسلامی رژیمی ضد مردمی و کارگرکش است و باید با آن مبارزه کرد، تقریبا اختلافی دیده نمی شود در این سه سازمان. اما در تحلیل این رژیم ضد انقلابی و چگونگی مبارزه با آن اختلاف زیادی وجود دارد. در اشغال سفارت آمریکا و هدف آن و سیاست پنهانی در این رابطه نیز وجه مشابه و متفاوت نیز دیده می شود. مرزبندی با اپورتونیسم راست، حزب خائن توده و اکثریت ضد انقلاب، گرچه ممکن است مبنای تحلیلی از این دو جریان در بین این نیروها متفاوت باشد، ولی باز مرزبندی مشابه وجود دارد. در مورد جنگ ارتجاعی ایران و عراق و ادامه 8 ساله آن نیز نگاه و نظر مختلفی وجود دارد. در مورد شورای ملی مقاومت و برنامه آن و نیروی عمده آن یعنی سازمان مجاهدین خلق ایران نیز علیرغم شرکت نکردن هر سه جریان در آن، اما باز اختلاف نظر دیده می شود. در رابطه با ارزیابی از اختلافات درون حکومتی و جناح‌بندی‌های درون آن، باز علیرغم اینکه هر سه جریان تمام دسته‌بندی‌ها را ارتجاعی و ضد انقلابی می‌نامند، ولی در تحلیل تبعاتی اختلاف نظر وجود دارد. خب این از وجه تشابه و اختلافاتی که گفته شده، حالا به طور عینی ما میایم موازی رو که در رابطه‌های مختلفی که در بالا اشاره کردیم، چند مورد مهم دیگه، روی کارمندان جمهوری اسلامی، مسئله سفارت، جنگ ایران و عراق، مسئله شورای ملی مقاومت، مرزبندی با اپورتونیستا، شیوه مبارزه و شعارهایی که مطرح شده رو یکی یکی میریم جلو ببینیم چی هست. از رفقای چریک‌های فدایی خلق ایران شروع می‌کنیم که من مستندترین سندی که در ابتدا شروع شده سخنرانی رفیق اشرف دیوانی در مهاباد رو عیناً بخشی ازش رو انتخاب کردم، موضوعی که خیلی در جریانش قرار دادیم که در اونجا در ارزیابی و تحلیل از جمهوری اسلامی چه موازی دارن، به خصوص در مورد صحبتی که کردیم ارتشی که از رژیم شاه به جا مونده، نیروهایی که به وجود اومدن، در اونجا هستش که در اینجا شما میتونید من اشاره به یک بخش‌هایش بکنم، همشون نمیخونم چون وقت زیادی در اختیار من نیست و شعارهایی که در خاتمه داره بیشتر میتونه بیانگر مواضع این جریان باشه. میگه واقعا اگر انقلاب ما پیروز شده بود چنین افرادی میتوانستن سر کار باشن، یعنی خمینی و دور دستاشون همه کسایی که اومدن از اینا که صحبت از انقلاب میشه به یک معنی اصلا به نظر من، نظر شخصی خودم، نظر رفیق نمیدونم، انقلاب زیر سوال میره که در واقع انقلابی پیروز نشده که بخواد به نتیجه برسه و شاید به یک معنی گفتم نظر شخصی من انقلابی در کار نبوده. نتیجه بوده مسئله بوده که قبل بعدا هم می‌بینیم اشاره میشه مثلا گوادلوپ سازشی که در گوادلوپ صورت گرفته. و از ضربه‌ای که خلق قهرمان کرد از این قضیه می‌بینه و وقتی که اشاره میشه به یورش و آماده باشی که فرستادن ارتش جمهوری رو به کردستان و سرکوب کردن، وقتی ارتش آمریکایی مینامه بعد از آمریکایی بودن ارتش سازمانی در سال 58 همونجا در مهاباد مردم شعار میدن ارتش آمریکایی نابود باید کردن. و این که امپریالیست و انگلیس و بقیه چه نقشی داشتن و چه وضعیتی رو در این چه بازی رو در این معرکه انجام دادن به تفصیل توضیح داده شده و در سخنرانی هست در سایت سیاکب خودتون رو رجوع بکنن. من می‌پردازم شعارهایی که در پایین این صحبت و سخنرانی که گفته شده آمده رو براتون می‌خونم. در احتضار با پرچم خورین چریک‌های فدایی خلق ایران، پیروز باد رزم دلیرانه قهرمانان سیاکب، جاودان با یاد تمام شهدای گمگفته خلق، مرگ بر اپورتونیسم، مرگ بر امپریالیسم و سرپای زنجیریش. در میتینگ 19 بهمن ماه سال 1358 میرسیم به موضوع سفارت و به تسخیر سفارت و موضوعی هم که مجاهدین خلق گرفتن و امضای این هم تا 17/8/58 میگه اگر آقای خمینی بار دیگر و مثل همیشه با بوقوکرهای گوشخراشش مضحکه نه چند تا جدی را به راه انداخته. باز هم خمینی یک مضحکی دیگه، نه تمام بازی‌های دیگه هم که راه انداختین همه مضحکی بوده
سال 58 موزه گرفته شده و مسئله تسخیر سفارت هم مسئله دیگه ایه که اینا رو انداختن. یعنی به طور روشن نه حمایت میشه که هیچی، بلکه به عنوان یک مسئله که جمهوری اسلامی به احتمال زیاد برای انحراف از سایر مبارزاتی که با خصوص برای سرنگونی خودش و افشای خودش انجام میگیره به راه انداخته است. و اضافه میکنه اگر مردم ما در اثر تبلیغات دستگاه دروغ و تزویر پراکنی آقای خوئینی هنوز به خوبی از این حقایق باخبر نمیباشند، لااقل خود آقای خوئینی و نزدیکانش خیلی خوب میدانند که چگونه و به لطف و مرحمت چه کسانی توانستند قدرت حکومتی را به دست بیاورند. سال 58 اشاره میشه که به هر حال خود اینا بهتر از مردمی که فکر میکردن ایران برخواسته از خیزش‌های عظیم سال 56 و 57 بهتر میدونن که در کنفرانسی که داشتن و در بندوبست‌هایی که با امپریالیست‌ها قرار گرفته بود و با خصوص صحبت‌هایی که با سران ارتش شد که از جمله آخرینش که در گوادلوپ انجام گرفت که بود از بختیار حمایت نشه، از خمینی حمایت بشه، مسئله نفت همچنان ادامه پیدا بکنه، جنبش کارگران و کمونیست‌ها سرکوب بشن که تا امروز هم که ما اینجا داشتیم با هم صحبت می‌کنیم تصمیمات گوادلوپ متأسفانه داره همچنان پیش میره و ادامه پیدا می‌کنه. و در خاتمه این اطلاعیه میاد مرگ بر امپریالیسم به جهانخوار به سرکردگی امپریالیسم آمریکا، مرگ بر دغل‌کاران و فریبکاران، مرگ بر امپریالیسم و سگ‌های زنجیریش. با ایمان به پیروز راهمان چریک‌های فدایی خلق ایران 17/8/58. میرسیم به دوران جنگ. تیتر جزوه‌ای که در آن زمان منتشر میشه از طرف رفقای چریک‌های فدایی خلق اینه: در جنگ دو رژیم ضد خلقی ایران و عراق چه کسی پشت سر چه کسی است. تیتر خود به خود گویاست. هر دو حکومت ارتجاعی میبینه و در عین حال کسایی رو پشت این حکومت که منافع در این جنگ دارن که به تفصیل در اینجا هم توضیح داده شده. این جزوه در بهمن، چاپ اولش در بهمن ماه 1359 یعنی ابتدای جنگ، سال اول جنگ، که در اونجا اشاره میشه به تولید انبوه تسلیحات نظامی که اینا باید مصرف بشه. وقتی اسلحه تولید میشه طرف امپریالیست‌ها که عموماً هر دو کشور هم در خود این اگر دقت کنید و بخواید دنبال کنید بخونید می‌بینیم که اشاره میشه هر دو کشوری که از وسایلی که استفاده می‌کنن برای خودشون نیست. یا از امپریالیست‌ها یا از رگونیست‌ها می‌گیرن. یا مال روسیه است یا انگلیس و آمریکا و آلمان و ژاپن و بقیه جاهای دیگه. و به طور مشخص و آشکار بدون هیچ توهمی نسبت به جنگ موضع‌گیری میشه. مرداد ماه 61 شرایط کنونی و وظایف ما رو منتشر می‌کنن و در اینجا موضع می‌گیرن، سر مواضعشون اعلام می‌کنن. من فکر کنم کوتاه بتونم همینجوری سریع براتون بخونم. بیش از 3 سال از استقرار رژیم کنونی در ایران می‌گذره. نظری اجمالی با آنچه که در این مدت گذشته است، سرعت بی‌سابقه تحول امور را در جانب بالایی‌ها و چه در جانب پایین‌ها نشان می‌دهد. رژیم جدید در آغاز تمام طبقه بورژوازی وابسته و خرد بورژوازی وابسته را نمایندگی می‌کرد. ولی خیلی زود مسائل حفظ نظام بالایی‌ها را به جان هم انداخت. اشاره به اختلافاتی که بعداً بهش می‌رسیم دوباره به عنوان اصلاح طلب اصولگرا مطرح میشه. بازگان نخست وزیر ایران نخست وزیر منتخب امام نوکر آمریکا خوانده شد و به کناری گذاشته شد و همراه با برکناری وی در همه جا تصویرهای بزرگی صورت گرفت. بنی صدر که زمانی سخنرانی مراسم افتتاحیه اولین دسته رسمی چماقداران سازمان یافته یعنی سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی را، همین کسایی که الان جزء اصلاح طلبان سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی بر عهده داشت، امروز در پاریس از اینکه کمونیست‌ها نمی‌گذارند در ایران دموکراسی برقرار شود صحبت می‌کند. آقای بنی صدر اگر این مسئله سال 61 متأسفانه ایشان انقدر پوست گرفته، الان هم که سال 1389 همچنان من فکر کنم دل و خونی از کمونیستایی که نذاشتن این ریاست جمهوریش ادامه بده و نوکریش بورژوازی ثابت بکنه گله‌منده. نمی‌گذارند در ایران دموکراسی برقرار کنند و با او با همان طور برخورد می‌کنند که حزب توده و مصدق برخورد کرده و تاریخ را به دلسوزی برای خود فرا می‌خواند و رئیس جمهوری که با هزار گونه تقلب و دغل‌کاری چه در تنظیم قوانین و چه در نحوه رأی‌گیری از صندوق بیرون آورده شد، در جریان تحول حوادث اخیر از قدرت برکنار شد. حکومتی که بسیاری از تحلیلگران نادان آن را حکومت روحانیون می‌دانستند، حتی به روحانیونی که در آغاز با وی همدست بودند، تا در زمینه حمله به روحانیون و شکست حرمت آنها این رژیم به اصطلاح روحانی بدعتی گذاشت که در تاریخ روحانیت اسلام بی‌سابقه است.
شریعت مداری که کشتار خلق ترکمن، خلق کرد و خلق عرب را به رژیم کمونیست تبلیغ میگفت و حمایت میکرد، حمایت هم جانبش از پاسداران و ارتشان در کشتار خلق اعلام میکرد. ببخشید بسی که خوب نخوندمش. شریعت مداری که کشتار خلق ترکمن، خلق کرد و خلق عرب را به رژیم کمونیست تبلیغ میگفت و حمایت همه جانبه‌اش از پاسداران و ارتشیان در کشتار خلق اعلام میکرد، در جریان امور خود به پشت تلویزیون کشیده شد و اظهار ندامت کرد. اینجا هم فکر می‌کنم اشاره به کسایی که به هر حال حکومت یک جریان یک دست روحانی می‌دیدن، شاید مثلا کسی از حکومت از آخوندها که می‌خوان حکومت بگیرن و عموما خالی از تحلیل طبقاتی حاکمیت بود که اینجا به نظر ما خیلی روشن میگه که این رژیم حتی اگر قرار باشه بخشی از خود بورژوازی هم درش داشته باشه، خود بورژوازی وابسته است که البته در تئوری‌های رفاقای چریک‌های فدایی خان و بخصوص به نظر کتاب مبارزه مسلحانه هم استراتژی هم تاکتیک به طور خیلی مشروع توضیح داده شده موقعیت خود بورژوازی وابسته در ایران. میرسیم به باز سال 1361 و شعارهای ما که اینجا مهمه به نظر من این قطعا رو اگر دقت کنید که در سال 61 که هنوز هم خیلی از جریانات متوهم بودن، خیلی از جریانات هنوز با رژیم همکاری میکردن یا اینکه بخشی از رژیم انقلابی میدونستن، میبینیم که چگونه با خمینی رو هم گرچه میگه به قول محدودتر ولی در همون زمان سنگ زنجیری هم میذاره معرفی میشه و باز در همین رابطه ما شعار بسیار محدودتر مرگ بر خمینی، سنگ زنجیری امپریالیسم را مطرح میکنیم سال 61 و این را نه از لحاظ قدرت مادی است که در دست خمینی متمرکز است، به هیچ وجه نیست. به نظر ما خمینی مشخصا هیچ گونه نظارت بر رهبری قابل اعتنایی بر ماشین دولتی کنونی اعمال نمی‌کند. بورژوازی وابسته در ایران شخصی نیست، دست خمینی هم نیست. در نظر ما توده ها سمبل خیانت به نظر ما و توده ها سمبل خیانت تلقی می‌شود. او که مانند تمام خیانتکاران زمانی بر دوش توده ها بود، امروز مورد نفرت بسیار شدید آنهاست. توده ها آشکارا می‌بینند که شخص خمینی با آنها دروغ‌های بزرگی گفته است. از طرف دیگر امپریالیسم قبل از سقوط شاه سعی بسیار کرد تا به انتقام نام خمینی از گسترش دامنه رسد خلق جلوگیری کند و الی آخر که باز در خود سایت میتونم رو باقا این بحث رو تمام میرسیم به دوران خاتمی به یک معنی خیلی شبازی دیگر رو فریب دیگری سر خلق آوردن. خاتمی با رأی توده ها رئیس جمهور نشد، نقدی به نظارت راه کارگر عنوان مقاله‌ای که منتشر شده. متأسفانه من تاریخ دقیقش رو پیدا نتونستم بکنم ولی به طور خیلی روشن زمان خاتمی رو همه می‌دونید که دیگه چه دوری بوده و نیازی هم به تاریخ دقیقش نیست. بر زمینه جنجال بزرگی که در رابطه با انتخابات اخیر ریاست جمهوری در ایران به وجود آمد، چگونگی برخورد به این انتخابات و تجزیه و تحلیل رویدادهای مربوط به آن به محلی تبدیل شده است که با آن میتوان یک بار دیگر ماهیت واقعی بسیاری از مدعیان چپ و طرفداری از طبقه کارگر را سنجید. همونایی که دوباره رفتن به نام چپ و نام طرفدار طبقه کارگر از گفتگوی تمدن‌ها پشتیبانی کردن و از اینکه خمینی اصلاح طلبه و از اینکه می‌دونم آخوند روشنفکر و بقیه مسائل که در ادامه می‌بینید و اگر فرصت باشید در صورتها می‌تونید من در اینجا این بحث رو خاتمه میدم و از رفقا جان فکر کنم به طور مشخص در مواردی که گفتیم خیلی روشن توضیحات بود و نیازی اصلا به کاش زیادی نداره. شعارها مشخص بود، موضوعگیری مشخص بود. میرسیم به سازمان انقلابی زحمتکشان کردستان ایران کومله. من متأسفانه در سایت رفقا تمام اسنادی که چند تا سایت‌های مختلف بود که تونستم ببینم از سریای اول نتونستم پیدا کنم. قطعات و تیکه هایی رو که جای مختلف بوده و از جمله بعضی کنگره‌ها و برنامه‌هایی بوده به دست آوردم. بعضی‌ها تاریخ و اینا شد در ادامه شما می‌بینید مشخصه ولی بعضی‌هاش نه. و اشاره به مواضعی که به هر حال مواضع انقلابی گرفتن در مورد جمهوری اسلامی من تیکه‌هاش رو براتون می‌خونم. ما اعلام می‌کنیم که شرط لازم پیروزی انقلاب دموکراتیک ایران تشکیل حزب کمونیست و تأمین رهبری پرولتاریا در صفوف جنبش انقلابی است. من می‌خوام همین تیکه رو اگه بخواید بخونید روش دقت کنید صرف نظر از اینه که آیا زمینه شرایط حزب بوده یا نبوده اختلافاتی میگم با بقیه جریانا رو دارن ولی اینه که پیروزی انقلاب در ایران که بازم با جریان دیگه مثل پیمان رفقای چریک باش مشترکن رهبری طبقه کارگر می‌بینن. یعنی من به نظرم به روشنی اگر کسی می‌خواد صاحب کنه می‌فهمه که جمعیتی که اومدن سر کار نه تنها رهبری طبقه کارگر نیست، ربطی به طبقه
اگر نظر رفقای کومله به طور مشخص پیروزی انقلابی رو که سرنوشت مردم و زحمتشون رو بخواد روشن میکنه تاکید بر رهبری طبقه کارگر داره که با در بحث‌های رفقای چیلوکا هم همین موضوع تاکید شده و در شعارشون هم می‌بینید. زمینی که میگم با اختلافات جزئی که رفقا جمهوری دموکراتیک خلق رفیع طبقه کارگر رو مطرح می‌کنن، خب اگه فقط جمهوری دموکراتیک به رهبری طبقه کارگر مطرح کنن اختلافات سر این مسائل. انقلاب خمینی ایران که بر زمینه بحران اقتصادی اواسط سال 50 شکل گرفت، در اولین مراحل خود و با قیام بهمن ماه 57 رژیم سلطنت را که مدافع آشکار استثمار و ارتجاع امپریالیسم در ایران بود به زیر کشید، اما به دلیل فقدان صف مستقل پرولتاریا و عدم تامین رهبری او بر جنبش انقلابی، رهبری جنبش در اختیار جنرالاتی قرار گرفت که از همان پیش از قیام خواستار مسئول داشتن دستگاه بورژوازی از عربات بود. یعنی حتی معتقده که در دوران قبل از قیام هم نیروهایی که برای اینو می‌خواستن صحبت کنن و اینا دیگر سر کار دقیقاً می‌خواستن رژیمی رو بیارن سر کار که منافع بورژوازی در ایران تامین کنه. من در اینجا برخی مشاهد رو حقوق دموکراتیکی که مردم ایران باید داشته باشند اشاره می‌کنه، از جمله حقوق خلق‌ها و زبان مادری، اتحاد داوطلبانه خلق و جمهوری دموکراتیک انقلابی باید بر اساس اتحاد داوطلبانه ملت‌ها و نه الحاق اجباری آنها تشکیل شود. لغو کلیه هر گونه زبان رسمی اجباری، آزادی ملیت‌ها و قوم‌ها در به کار بردن زبان مادری خویش در مدارس، ادارات، رسانه‌های جمعی و غیره در کلیه نقاط کشور. آزادی بی قید و شرط سیاسی، آزادی عقیده، بیان، مطبوعات، آزادی اجتماعات، انتخابات، تظاهرات، اعتصاب، تعصب، تشکیل سندیکا، اتحادیه و هر گونه تشکل صنفی و سیاسی. برابری زن و مرد، تساوی کامل حقوق قانونی کلیه افراد. مواردیه که به طور اساسی و به طور آشکارا رفقای کومله بر این تاکید دارن. تیکه‌ای دارن که باز در اینجا براتون می‌خونم. ما قاطعانه اعلام می‌داریم که تامین پیگیر و همه‌جانبه مطالبات سیاسی و اقتصادی حداقل پروژه ایران نه تنها از طریق جمهوری دموکراتیک انقلابی ممکن خواهد بود، از این رو ما با تمام احزاب و جریانات رفرمیستی که گسترش دخالت‌های پلیسی و بوروکراتیک دولت در زندگی روزانه مردم را به عنوان گامی به پیش تبدیل می‌کنند پیگیرانه مبارزه خواهیم کرد. در این حال هر جنبشی که مخالف نظام اجتماعی سیاسی موجود و به نحوی انقلابی در راه تحقق یا قسمتی از نکات برنامه حداقل مبارزه کنند پشتیبانی می‌کنیم. این هم بخشی که با اپوزیسیون گفت مسئله می‌کنن که رفتن با حکومت کاری می‌کنن، اسم نبرده ولی به طور مشخص به نظر من حزب توده و اکثریتی که با اینو مرزبندی داره و در این حال هم آماده برخی از همکاری‌ها و اتحادیه‌هایی هست که در ابتدای کردستان می‌بینیم این فضا وجود داشت و رفقایی که چه در روی هیئت مذاکراتی که بودن که اینجا فعلا گفتم فضای بحثمان رو اشاره بکنیم و در سایر موارد هم همکاری‌ها و اتحادیه‌های وجود داشت. میرسیم به جنبندی مباحث کنگره پنجم که من قبل از این گفتم من واقعا پیدا نکردم، رسیدم به مباحث کنگره پنجم سازمان کردستان کمونیست ایران کومله اسفند ماه سال 64 که بحثی بود. من 2-3 هفته قبل رفیق ابراهیم علیزاده در هلند بود، برنامه‌ای داشتن به زبان کردی که سیاست‌ها و مواضع فعلی شده توضیح میداد که در مقابل اتحاد عمل‌ها و به روی نقدی از مشتاق نشانه‌ای داشتن. من در اونجا اشاره کردم که به هر حال این بحثی در قبل اشاره کردم مناسبات داخلی و روابط تشکیلاتی بخشی از اون هویت و موقعیت و به اصطلاح باورهای کمونیستی هر حزبی رو نشون میده، هر تشکیلاتی رو نشون میده که در اونجا خوشبختانه دیدم رفیق علیزاده نقدهای به شکل گذشته که جنگ بین کومله و حزب دموکرات بود اشاره کرد که در اونجا وقتی من گفتم متأسفانه در کنگره 4 و 5 شما بازم تاکید دارید که جنگ ما با حزب دموکرات درست بوده، که ایشون گفت که نه فکر نمی‌کنم اینجور باشه. که من همونجا گفتم بعداً چون من در جریان بالا بودم و اطلاع داشتم از قبل داشتم این مسائل رو مطالعه می‌کردم، گفتم وجود داشته که اینجا براتون میخونمش، همون تأکیدی که اینا بر درستی تحلیل از جریان دارن که وقتی من اونجا گفتم آخر این چه جنگی بود که به نام جنگ پرولتاری و بورژوازی معرفی شد، رفقای جدا از خود رفقای کومله که جدا دارن، رفقای دیگه هم در اون جلسه حضور داشتن که امروز اینجا که ایشون به صراحت گفتن جنگ کومله و حزب دموکرات، من اینجا اعلام کنم و نظر من است که جنگ پرولتاری و بورژوازی، جنگ دو تا حزب. خب اینجا بود که ولی من اونجا معتقد بودم که اونجا مسئول حکمت اینو جنگ بورژوازی و پرولتاریا رو کرد و بس بسیار انحرافی. حالا اینجا از مسابقات کنگره 5 می‌کنیم که مورد 5 سیاست ما در مقابل حزب دموکرات. کنگره 5 در ادامه بحث و بررسی مسائل تکنیکی ما در جنبش کردستان خط مشی
و مواضع تاکنونی کمیته مرکزی را در قبال جنگ طلبی حزب دموکرات در مقابله قاطعانه با سیاست‌های این حزب علیه کمونیسم، دموکراسی، حقوق مردم زحمتکش و جنبش خلق خود را تایید نمود. مورد 5 سیاست‌های رفقا در مقابل حزب میگه کنگره 5 این سیاست رو تایید میکنه. یعنی ما نوشته خودشونه. تاکید نمود و بر لزوم و تداوم این سیاست در حوزه‌های مختلف تاکید کرد. کمیته مرکزی کومله در دورانی که کماکان و بر طبق سیاست‌های تاکنونی تلاش خود را در سطوح مختلف برای دستیابی به صلح و برقراری کشور چه به صورت رسمی چه به صورت دو فاکتور دنبال خواهد کرد. من در راه میگه میگه جنگ ما با دموکرات درست بوده، بر آن ادامه تاکید می‌کنیم و ادامهش خواهیم داد. بازم به خوشبختانه نظر میذاره که ما برای یک صلحی درست کنیم برای اینها تلاش می‌کنیم. ولی این از تاکید بر اون هم اشاره داره در همین جا. بعد به روابط خارجی اشاره می‌کنه که روابط خارجی با جریان دیگه و فلان و آنچه که در هیئت نمایندگی بوده و مسائلی که در هیئت نمایندگی گذشته و بعد حالا سیاست‌های غیر دموکراتیک و ضد انقلابی که حزب دموکرات داشته اینا که عموماً هم به نظر من با جریانات رفقای دیگری مشترکن، مخصوصا خیلی نزدیک‌تر به پیکاری که مورد متأسفانه هجوم حزب دموکرات قرار گرفت و حتی باشون هم RPG خورد در سندری به وسیله دموکرات. به قسمتی دیگه از مواضع این رفقا میرسید در مورد انقلاب و حفظ پایه‌های اساسی حاکمیت سرمایه‌داری و امپریالیسم در ایران بودند. بدین ترتیب رژیم جمهوری اسلامی به مثابه یک رژیم بورژوایی از بد به استقرار خود ممانعت از رشد و گسترش انقلاب و سرکوب جنبش انقلابی و بالاخص جنبش کارگری و کمونیستی را در دستور کار خود قرار داده و برای تحقق هدف ضد انقلابی خویش به هر جنایتی دست زده است. این هم باید موضوعی که خیلی آشکار روشن حاکمیت جمهوری اسلامی را حاکمیت بورژوازی می‌بینه و باطانی هم حاضر مبارزه با. بخشی دیگه از اسناد حزبی رو اینجا داریم. کار تبدیل مستمر برای رسوا نمودن حزب توده و سازمان فداییان خلق اکثریت به عنوان سد راه مبارزات کارگری و همچنین دستیاران جنایت‌های جمهوری اسلامی با معرفی این خائنان به مثابه عاملین بورژوازی به توده‌های کارگر. این هم باید ترایه که به طور مشخص در رابطه با حزب توده و اکثریت از طریق رفقا منتشر میشه. قدنامه‌ای درباره شورای ملی مقاومت که به هیچ وجه اون را اصولی نمی‌بینه و درش هم شرکت نمی‌کنن. توضیح دادم به من اعلام کردم وقت داره تموم میشه، یه خورده من مجبورم سریع‌تر برم که یه اشاراتی هم به سازمان پیکار در راه آزادی طبقه کارگر داشته باشه. سازمان پیکار در راه آزادی طبقه کارگر از مشهورترین جراید موضوع به خط 3 بود که در مبارزات سال‌های بین 57 تا 61 نقش ویژه‌ای داشت. این جریان در سال 55 بعد از درگیری مسلمانی دیگر عمل مسلمانی انجام نداد، اما درگیر بحران‌های متعدد درونی بود. سازمان در این مقطع به طور قاطعانه مبارزه مسلمان جدا از ایده‌ها را رد کرد و مشی خود را از چریکی به مشی تودی انقلابی تغییر داد. حالا اینو من اشاره می‌کنم، بعدا می‌بینیم این مال اوایلشه. بعد از 58 در پیامی که به سیاه‌کل میده می‌بینیم چقدر به اصطلاح تقدیم کنه از رفقای سیاه‌کل مجدداً و نهایتاً بازگشتش که می‌خواد بکنه به مبارزه مسلمانه و تناقضاتی که داره. و در این حال اینجایی که بحث قبلی رو من داشتم اشاراتی کردم به چیزی که مورد نقده قرار گرفت درگیری که بوده و این دو جریان آخر توش مشترک مسائل داخلی که داشتن، درگیری که به وجود میاد که به نظر من انقلابی نبود. یکی درگیری که رفقای کومل با حزب دموکرات داشتن، یکی تصفیه داخلی که پیکار از نیروهای خودش در غایت غیر انقلابی، غیر کمونیستی و واقعا یک نقطه تاریخی در مبارزات کارگری و کمونیستی ایران در جامعه ایران باقی گذاشت. وقتی از مجاهدین جدا شدن و دست به تصفیه‌های غیر اصولی زدن. در قضیه سفارت آمریکا پیکار همون تقریبا موازی داره که رفقای دیگه داشتن، هیچ چیزی ندارن. در قضیه سفارت آمریکا پیکار با نگاه تردیدآمیز به مسائل نگاه کرد و هدف حزب اللهی‌ها از این کار را اخراج لیبرال‌ها از دولت و همینطور موضع‌گیری در مقابل کمونیست‌ها با دود و دم ضد امپریالیستی خواند که عموما میگیرم برای انحراف از مبارزات بوده و در این حال اونجایی که میگم اختلاف وجود داره علیرغم اینکه حاکمیت ضد انقلاب میکرد ولی پیکار بازم لیبرال‌ها و حزب جمهوری رو دسته‌بندی کرده بود که عموما متمرکز شده بود ابتدا در مبارزه با لیبرال‌ها که بعدا هم در اینجا اگر ما بریم جلوتر ببینیم تبدیلش کرد به مبارزه با حزب جمهوری اسلامی. و پانوشت‌ها و مسائلی که اینجا داره رو شما میتونید ببینید. بعد
این اون پیام سازمان نیروهای فدایی خلق ایران به مناسبت نهمین سالگرد نبرد قهرمان سیاه‌کار و تولد سازمان نیروهای فدایی خلق. در متن اگر ببینید رفقای پیکار خیلی تاکید دارن و دلاوری‌ها و شجاعتی که رفقای سیاه‌کار به خرج دادن و راهگشایی که انجام دادن و شعارش هم اینه: درود بر شهدای قهرمان سیاه‌کار، درود بر همه شهدای راه آزادی و استقلال میهنی، مرگ بر امپریالیسم و ارتجاع، برقرار باد همبستگی نیروهای راستین خلق. اشاره که من بکنم تا یکی از کسایی که انرژی زیادی از خودش و بقیه جریانات گرفت متاسفانه که باز با رفقایی که به نوعی با رفقای کومله و بخش دیگر خط سه مواجه بودن سر تشکیل حزب بود. من وقتی مثال بررسی می‌کردم چند جزوه از اون دو سه تا جزوه هایی که به نام نظرات ایدئولوژیک دارن پیکار خیلی می‌کوبه سر تشکیل جبهه، سر تشکیل حزب، حتی اتحاد عملهای موقتی و یا دراز مدت و صد راه تشکیل حزب ارزیابی میکنه و میگه تنها راه به سراغ پیشرفت و مسائل نجات مردم ایران تشکیل حزب. همینطور رفقای کوملو و بقیه سحن که در سال اشتباه نکنم 62 تشکیل حزب انجام دادن، راه حل میدن. ما عملا میدیم امروز که با 7 8 تا حزب کمونیست مواجهیم. متأسفانه اگر راه حل بود در حال یکیش 2 تا 3 تا 4 تاش باید یه راه حل انجام میدادن. به یک معنی از نظر علمی نشون میده که راه حل ما حالا بحث شده علمی متوجهش بشیم اگر تشکیل حزب بود به هر حال انجام میداد که رفیقمونم قبل از من وقتی اشاره کرد رفقای سربدارانم که در خارج کشور حزب کمونیست رو تشکیل دادن دوباره و یک به احزاب دیگه اضافه کردن. و اینجا کار دیگه می‌بینیم علیرغم تمام واردگیات همینطور که رفیق حسین هم اشاره کرد اقلیت در نامه به مجلس و با هم شرکت در انتخابات حضور داشتن. می‌بینید سازمان پیکار هم کاندیداشو معرفی می‌کنه برای انتخابات و در مجلس خبرگان و شورای اسلامی می‌خواد که نماینده داشته باشن و این تناقضیه که ما می‌بینیم که گفتیم جدا اگر درک و تحلیل از حاکمیت و امپریالیسم عمیقاً مارکسیستی و علمی نباشه یک چنین تناقضاتی ازش بیرون میزنه. خود سند نشریه پیکار رو می‌بینید. و آخرین نکته‌ای که به نظر من جالب اومد و عمق جنایت امپریالیست‌ها و رژیم وابسته به اون یعنی جمهوری اسلامی رو در ایران نشون میده. عموما عمر سازمان پیکار رو ما تقریبا از سال 58 تا 61 می‌بینیم، یعنی اون تقریبا به یک سازمانی که خیلی محدود بوده 450 با خون خفته داره و این واقعا تکان دهنده است. یک سازمانی بیل کوچیکی که پاره 3 سال لیست کاملشون در سایتش شما می‌بینید و فقط یک بخش کوچیکشه که آخرین شمار رو داره 451 نفره که 30% زنا تشکیل میدن، دخترها تشکیل میدن و این هم خودش به نوعی درشتی از مبارزات ضد امپریالیسم دموکراتیک در جامعه ماست که ما باز مشترک در هر سه سازمان می‌بینیمش. در قبل از قیام و حماسی سیاه‌کار و مبارزات چریک‌شریع نیروهای فدایی خلق شما نقش زنان رو بسیار فعال و گسترده می‌بینید و به نظر من همین خودش به یک معنی زیربنایی شد برای حضور گسترده‌تر، حضور رفقای دختر و زن و دلاوری‌هاشون در صفوف رفقای کومله در کردستان شاهدیم که واقعا نقطه بسیار درخشانی است در تاریخ مبارزات زنان و دختران ایران و این 30% 451 نفر که 3 سال در سازمان پیکار هم باز ما این نقطه برجسته مبارزات دلیرانه زنان مبارز و کمونیست و آزادیخواه ایران رو مشاهده می‌کنیم. من بحثم رو پایان میدم. اگر این که وقتم گذشته و اینا عذر میخوام. شعارها رو دیگه خودتون شاهدید اینجا میبینید، میخونمشون و ممنون از اینی که گوش کردید و